با سلام و درود فراوان خدمت تمامی عزیزان حاضر در جلسه امروز و دوستان عزیزی که ما را از طریق یوتیوب و رادیو و تلویزیون بشریت به صورت زنده دنبال می کنند. امیدوارم که هر جا که هستین خوب و سلامت باشید و این روزای سخت رو خیلی زود سپری کنیم و به روزای خیلی خوب برسیم. جلسه کمیته دفاع از حقوق اقوام و ملل ایرانی رو در تاریخ 11 مرس سال 2023 و در ساعت 14 به وقت اروپای مرکزی آغاز می‌کنیم. من در ابتدا طبق روال همیشه سخنرانان و موضوع سخنرانیشون خدمت شما بزرگواران عرض می‌کنم و بعد می‌پردازیم به جلسه امروز. در ابتدا سرکار خانم زهرا رهایی با گزارش و تحلیل موارد نقض حقوق اقوام و ملل ایرانی در بهمن ماه سال 1401، سرکار خانم غزال سادات ابتهی با موضوع کنوانسیون منع مجازات دست جمعی قتل عام ماده 3 تا 6 و مقایسه آن با قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران و جناب آقای مهدی افشارزاده با موضوع تبعیض نژادی. در بخش بعدی بحث آزاد رو داریم با موضوع حق دنیای زیبا و آزاد زنجیر دیکتاتوری. دوستان و همراهان عزیز هم میتونن در پایان هر بخش دیدگاه و نظراتشون رو با ما به اشتراک بذارن. من در ابتدا دعوت میکنم از سرکار خانم رهایی که گزارش نقض حقوق اقوام و ملل ایرانی در بهمن ماه سال 1401 رو خدمت شما ارائه بفرمایید. خانم رهایی بفرمایید، خواهش میکنم، مایک در اختیارتون. سلام و عرض ادب خدمت شما همکاران عزیز. من یه گزیده از گزارشات نقض رو از سایت کمیته اقوام برداشتم و خدمتتون عرض می‌کنم. بر اساس گزارش ارگان‌های حقوق بشری از ایران در ادامه صدور احکام سنگین برای بازداشت شدگان اعتراضات اخیر، امیر شیبانی زاوه معترض بازداشت شده مشهدی به بیش از 8 سال حبس محکوم شد. این شهروند معترض به اتهام فعالیت تبلیغی علیه نظام به 1 سال حبس و از بابت اتهام عضویت در گروه های معاند به 3 سال حبس و بابت اتهام اجتماع و تبانی علیه نظام جمهوری اسلامی به 4 سال و 6 ماه حبس محکوم شد. این خبر ماده 3 حق حیات برای همه، ماده 20 حق آزادی تجمع و تظاهرات را نقض می کند. سهیلا متایی اهل دهگلان که در جریان خیزش مردمی اخیر 2 بار بازداشت شده بود، جهت اجرای حکم حبس به زندان سنندج منتقل شد. این خبر هم ماده 3 حق حیات، ماده 19 حق آزادی بیان را نقض می‌کند. مهدی دادگر از بازداشت شدگان اعتراضات سراسری توسط شعبه 103 دادگاه کیفری 2 ابهر به 4 سال و 3 ماه و 16 روز حبس تعزیری محکوم شد. آقای دادگر از بابت اتهامات توهین به پیامبر اسلام و نشر اکاذیب به قصد تشویش اذهان عمومی به ترتیب 3 سال حبس تعزیری و 15 ماه و 16 روز زندان محکوم شد. وی پیشتر نیز در بخش دیگری از پروندهش از بابت اتهام اهانت به بنیانگذار و رهبر جمهوری اسلامی به 15 ماه و به اتهام تبلیغ علیه نظام به 8 ماه حبس محکوم شده بود. در رابطه با اعتراضات سراسری 1401 باید اشاره کرد که با بازداشت مهسا امینی، زن جوان 22 ساله به بهانه بدحجابی توسط پلیس امنیت اخلاقی و سپس جان باختن او در زمان بازداشت، به موج گسترده از اعتراضات سراسری در ایران دامن زد. معترضان در طولانی ترین اعتراض سراسری پیوسته در عمر جمهوری اسلامی با شعار محوری زن زندگی آزادی از 26 شهریور 1401 در اعتراض به عملکرد قوانین و ساختار حکومت به خیابان‌ها آمدند. هزاران نفر بازداشت شدند، صدها نفر کشته و زخمی، از جمله نتایج برخورد خشونت آمیز نهادهای امنیتی انتظامی با معترضان است. دکتر رحیم عزیزی، شهروند اهل روستای بیاشوش، از توابع شهرستان جوانرود توسط دادگاه انقلاب کرمانشاه به اتهام تبلیغ علیه نظام و طرفداری از احزاب کردستانی به 4 ماه حبس محکوم شد. این خبر هم ماده 8 رعایت حقوق انسانی توسط قانون را نقض می‌کند. فاطمه سپهری، فعال مدنی ساکن مشهد،
توسط دادگاه کیفری این شهر به 1 سال حبس تعزیری و پرداخت جزای نقدی محکوم شد. خانم سپهری پیشتر نیز به دلیل فعالیت‌های مدنی خود سابقه بازداشت و محکومیت داشته. وکی یکی از امضا کنندگان نامه درخواست استعفای علی خامنه‌ای است، به همین دلیل در مرحله بدوی توسط شعبه 4 دادگاه انقلاب مشهد به ریاست قاضی منصوری به 5 سال حبس تعزیری محکوم شده بود. این محکومیت توسط شعبه 35 دادگاه تجدید نظر استان خراسان رضوی به 3 سال و 6 ماه حبس تقلیل یافت. نهایتاً اردیبهشت ماه سال گذشته حکم حبس و شلاق فاطمه سپهری به مدت 5 سال و به صورت مشروط تعلیق شده و این فعال مدنی از زندان آزاد شد. این خبر هم ماده 19 و 18 حق آزادی بیان عقیده رو نقض میکنه. یک جوان اهل سنندج به نام احمد صالحی چند ساعت پس از بازداشت توسط نیروهای ستاد مبارزه با مواد مخدر زیر شکنجه این ماموران جان باخت. لازم به ذکر است که احمد صالحی در اثر ضربات متعدد باتون به سر جانش را از دست داده. این خبر هم ماده 3 حق حیات برای همه را نقض میکنه. سازمان عفو بین الملل در بیانیه‌ای درباره خطر اعدام قریب الوقوع 3 بازداشت شده جوان شکنجه شده به نام‌های ارشیا تکدستان 18 ساله، مهدی محمدی فرد 19 ساله و جواد روحی 31 ساله هشدار داد. این 3 جوان در جریان اعتراضات 30 شهریور در نوشهر مازندران بازداشت و با اتهاماتی چون محاربه، افساد فی‌الارض به 2 بار اعدام محکوم شدند. جواد روحی اما 1 حکم 3 اعدام هم بابت اتهام ارتداد دریافت کرده است که بر اساس اعترافات حاصل از شکنجه مبنی بر سوزاندن قرآن صادر شده. بر اساس آخرین گزارش سازمان حقوق بشر ایران، 107 نفر از بازداشت شدگان خیزش انقلابی مردم ایران در خطر صدور یا اجرای حکم اعدام قرار دارند که 19 نفر به اعدام محکوم شدند و پرونده برخی از آنان در مرحله فرجام‌خواهی است. این خبر هم ماده 3 حق حیات برای همه، ماده 18 و 19 حق آزادی بیان عقیده را نقض می‌کند. شیرزاد آذربرزین شهروند اهل پیرانشهر علی‌رغم گذشت بیش از 2 ماه از زمان دستگیری کماکان در زندان نقده در بازداشت و بلا تکلیفی به سر می‌برد. این شهروند از زمان دستگیری تا کنون از دسترسی به وکیل محروم مانده و از اتهامات مطروح علیه وی اطلاعی حاصل نشده. این خبر هم ماده 8 رعایت حقوق انسانی توسط قانون را نقض می‌کند. سامان مرادی وندان اهل آبدانان، جلیل عزیزپور اهل ایلام، بابک کریمی اهل ایوان و یک زندانی دیگر به نام آرمین کاکایی اهل شهرستان دهلوران در اعتراض به عدم رسیدگی نهادهای امنیتی به پرونده و همچنین شرایط نگهداری در زندان مرکزی ایلام دست به اعتصاب قضا زدند. این خبر هم ماده 8 رعایت حقوق انسانی توسط قانون را نقض می‌کند. نازیلا معروفیان، روزنامه نگار سایت رویداد 24، به جرم مصاحبه با پدر مهسا امینی به زندان، جریمه نقدی و ممنوعیت خروج از کشور محکوم شد. شعبه 26 دادگاه انقلاب به ریاست قاضی افشاری خانم معروفیان را با اتهام فعالیت تبلیغی علیه نظام و نشر اکاذیب به قصد تشویش اذهان عمومی از طریق انتشار مصاحبه با پدر مهسا امینی به 2 سال حبس تعزیری، 15 میلیون تومان جریمه نقدی و 5 سال ممنوع خروج از کشور محکوم کرده. خانم معروفیان روزنامه‌نگار اهل سقز و ساکن تهران است. الهه محمدی و نیلوفر حامدی از مشهورترین زنان روزنامه‌نگاری هستند که به دلیل انتشار گزارش‌های درباره مهسا امینی در رسانه‌های رسمی بازداشت و زندانی شدند. نزدیک 1/4 روزنامه‌نگاران زن زندانی سراسر جهان در ایران زندانی‌اند. بر اساس گزارش 2022 گزارشگران بدون مرز، از مجموع 78 روزنامه‌نگار زندانی زن در سراسر جهان، 18 زن توسط جمهوری اسلامی ایران زندانی شدند. با این حساب ایران با اختلاف تنها 1 زندانی بعد از چین بزرگترین زندان زنان روزنامه‌نگار در سراسر دنیاست. و این خبر هم ماده 22 و 23 حق امنیت اجتماعی و کار را نقض می‌کند. عباس واحدیان شاهرودی، یکی از امضا کنندگان نامه درخواست استعفای خامنه‌ای که در زندان وکیل‌آباد مشهد محبوس است،
به مدت 6 ماه از تماس و ملاقات محروم شد. آقای واحدیان شاهرودی یکی از 14 فعال مدنی و سیاسی داخل ایران است که 21 خرداد 98 در آستانه سالگرد انتخابات مسئله دار ریاست جمهوری سال 88 با انتشار نامه‌ای سرگشاده خواستار استعفای علی خامنه‌ای از رهبری حکومت ایران و تغییر بنیادین قانون اساسی شدند. در نامه آنان آمده بود که وقتی نه از جمهوریت خبری است و نه از آزادی، چانه زنی فعالان مدنی نیز بدون استعفای سید علی خامنه‌ای و تغییر قانون اساسی راه به جایی نخواهد بود. اکثر نویسندگان این نامه به مرور زندانی شدند و احکام سنگین قضایی دریافت کردند و عباس واحدیان شاهرودی در نهایت به 21 سال زندان محکوم شد. این خبر هم ماده 6 ارزش انسانی در همه جا، ماده 18 و 19 حق آزادی بیان عقیده را نقض می‌کند. در ادامه فشار نهادهای امنیتی بر اعضای انجمن فرهنگی اجتماعی نوجین، سروه پورمحمدی از اعضای فعال این انجمن در شهر سنندج توسط نیروهای حکومتی بازداشت شد. این خبر هم ماده 1 همه آزاد و برابر به دنیا آمدند را نقض می‌کند. سیروان محمدی جوان اهل سنندج طی دوره بازداشت در اداره اطلاعات سنندج بر اثر شکنجه شدید دچار شکستگی از ناحیه جمجمه، بینی، گوش و 3 دنده قفسه سینه شده و خانواده وی کماکان تحت فشار و بازجویی روزانه قرار دارند. این شهروند برای اعترافات به آنچه دریافت وجه از جریانات ضد انقلاب مستقر در اروپا عنوان شده تحت فشار قرار دارد. این خبر هم ماده 3 حق حیات برای همه را نقض می کند. ملا ابراهیم کریمی همراه با ملا لقمان امینی، دو تن از روحانیون اهل جوانرود و پیشنماز دو مسجد در شهر سنندج توسط نیروهای حکومتی در مسیر شهر مریوان مورد ربایش قرار گرفتند. از سرنوشت این دو روحانی پس از ربوده شدن توسط نیروهای حکومتی اطلاع دقیقی در دسترس قرار نگرفته و شرایط و محل نگهداری آنها نامعلوم است. قابل ذکر است که این دو شهروند در طی 4 ماهه گذشته با ارائه خطابه و انتشار بیانیه از حقوق معترضان حمایت کرده و سرکوب آنها توسط نهادهای حکومتی را محکوم کردند. این خبر هم ماده 10 حق محاکمه قانونی برای همه را نقض می‌کند. مهدی مسکین نواز زندانی سیاسی از زندان رجایی شهر کرج به بازداشتگاه وزارت اطلاعات موسوم به بند 209 زندان اوین منتقل شد. همزمان اصل مسکین نواز دختر 17 ساله این زندانی توسط ماموران وزارت اطلاعات بازداشت شد. آقای مسکین نواز از بابت اتهامات اجتماع و تبانی اقدام علیه امنیت ملی، توهین به رهبری و تبلیغ علیه نظام مجموعاً به 13 سال حبس تعزیری و 2 سال اقامت اجباری در فهرج کرمان و ممنوعیت از عضویت در احزاب و گروه‌های سیاسی نیز محکوم شده. این خبر هم ماده 9 عدم توقیف، حبس یا تبعید غیرقانونی را نقض می‌کند. نیروهای حکومتی در پی اعتراضات مردمی در شهر آبدانان به منظر خانوادگی پژار ملکی از فعالان سرشناس این شهر به صورت مسلحانه حمله کردند که در نتیجه آن یکی از اعضای خانواده آن به شدت زخمی و دیگر اعضا نیز دچار مشکل حاد تنفسی شدند. قابل ذکر است که پیشتر دادستانی آبدانان در شبکه استانی ایلام از پژار ملکی به عنوان یکی از لیدرهای مقاومت مردمی در این شهر نام برده و از جوانان خواسته بود که فریب وی را نخورند. این خبر هم ماده 22 حق امنیت اجتماعی، فرهنگی و مالی را نقض می‌کند. فرهاد میثمی و سعید مدنی، دو نفر از هزاران زندانی سیاسی در ایران، در متون جداگانه‌ای که از زندان‌های رجایی شهر و اوین فرستادند از ادامه مبارزه و اهمیت مسائل معیشتی در کنار دیگر مشکلات گفتند. فرهاد میثمی، فعال مدنی که برای اعتراض به حجاب اجباری سال‌ها زندانی شده و مدتی است اعلام اعتصاب قضا کرده، در نامه‌ای با عنوان برای روزهای زجر گفته به مدت 10 روز به نشانه روزگار تلخ‌تر از زهر آب تلخ خواهد نوشید. این زندانی سیاسی در نامش که به BBC نسخه از آن را دیده، رهبران حکومت را متهم کرده که چیزی از امنیت، معیشت و کرامت برای مردم ایران باقی نگذاشتند و تنها زجر و رنج نصیب مردم می شود.
این خبر هم ماده 18 و 19 حق آزادی بیان عقیده را نقض می کند. سازمان حقوق بشر ایران در گزارشی با اشاره به موارد متعدد شلیک نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی به صورت و چشم معترضان چنین ارزیابی کرده که اقدام ماموران حکومت سیستماتیک و هدفمند بوده است. گزارش این نهاد مدافع حقوق بشر به فاصله 3 روز پس از اظهارات حسن کرمی فرمانده یگانهای ویژه فراجا منتشر شده که ادعا کرده رفتارهای نیروهای یگانه ویژه با معترضان حرفه‌ای و بدون هزینه بوده است. در بیش از 4 ماهی که از این اعتراضات می‌گذرد، گزارش‌های نهادهای حقوق بشری حاکی است که دست کم 500 تن از جمله 10 کودک و نوجوان زیر 18 سال در پی برخورد خشونتبار نیروهای امنیتی کشته شدند. این خبر هم ماده 20 حق آزادی تجمع و تظاهرات و ماده 22 حق امنیت اجتماعی و کار را نقض می‌کند. به دلیل اینکه واقعا جای تأسف این گزارشات نقض خیلی زیاد بودن، متأسفانه من فقط شاید حدود 18-19 تاشو انتخاب کردم که حالا برای دوستان بخونم و حالا توصیه میکنم زحمتی که دوستان میکشن و این گزارشات رو روزانه توی سایت کمیته اقوام میذارن، اونجا میتونم به طور کاملش رو بخونم و یه نکتم که عنوان کنم که اینها آمار و ارقامی که ارائه شد مربوط به بهمن ماه هست که حالا دیگه توی این 1 ماه بعد هم ممکنه کامل تر شده باشه، ولی همش توی سایت کمیته اقوام هست و میتونن دوستان و همکاران این رو اونجا مطالعه کنن. ممنون از وقتی که در اختیار من گذاشتید. من مایک رو رها میکنم و متاسفانه باید سریع هم جلسه رو ترک کنم. شرمنده. ممنونم خانم رهایی. همونطور که فرمودید متاسفانه اخبار نقص خیلی زیاده. فقط خود کمیته اقوام ماهانه فکر میکنم بالغ بر 600 خبر، فقط 500 تا 600 خبر توی وبسایتش آپلود میکنه و واقعا گفتن این همه خبر اصلا امکان پذیر نیست و دوستان میتونن توی وبسایت کمیته یا توی وبسایت خود کانون اخبار نقض رو بررسی بکنن و ببینن واقعا چه فجایعی داره توی کشورمون اتفاق میفته. سپاس از شما، از دوستان و همراهان عزیز. اگر در رابطه با گزارش ارائه شده نظری دارید خوشحال میشیم که شنوا باشیم. سعی کن خانم مباشریفر بفرد خوش بکن. سلام و عرض ادب دارم خدمت تمامی همکاران گرامی. ممنونم خانم زهرا رهایی بابت اخباری که ایراد کردید. این فقط گوشه ای از این اخبارها و این اطلاعات و این اتفاقاتی که هست که در ایران اتفاق میفته، اما مسئله چیز دیگری است که ما میبینیم که این همه اتفاق میفته در ایران. 5 ماه مردم ایران دارن زیر بار شکنجه و ظلم و زندانی و اینها دارن سپری میکنن. آقای اژه‌ای خودش میاد در جلسه ای به طور علنی میاد صحبت میکنه و میگه ما 20,000 نفر رو فقط عفو بخشیدیم. اون وقت ما میبینیم که آقای جاوید رحمان به عنوان شخصی که ما اون رو قبول داریم که یک فعال حقوق بشر است و در سازمان حقوق بشر به عنوان شخصی است که شخص اولی است که صحبت میکنه، میاد و یک کلمه مینویسه که ما فکر میکنیم تصورمون هست که در ایران یک جنایت بشری اتفاق افتاده. این هست که بیشتر آدم رو عذاب میده واقعا. این هست که بیشتر این دیگه چی میخواید ببینید که صدای از جامعه جهانی بلند بشه؟ من واقعا نمیتونم، واقعا درک نمیکنم این موضوع رو. مرسی، دست شما درد نکنه. مرسی خانم رهایی. ممنونم خانم مباشریفر. درست میفرمایید، متاسفانه سیاست‌های دو پهلویی که اکثر سیاستمدارای دنیا دارن میگیرن در قبال ایران اصلا واقعا خنده داره. آدم وقتی طرز رفتارشون رو میبینه، حالا آقای جاوید رحمان که دیگه به قولی میشه گفت نفر اول فعال حقوق بشره، یه جورایی میشه گفت ما همه الگومون باید آقای جاوید رحمان باشه، ولی وقتی اون حرفو میزنه که دیگه واقعا آدم چه انتظاری از چه میدونم رئیس جمهورای دیگه یا وزیرای خارجه بقیه کشورا میتونه داشته باشه. مرسی از شما، ممنون از خانم رهایی، هم خسته نباشید. دعوت میکنم از سخنران بعدیمون. سخنران بعدی ما سرکار خانم غزال سادات ابتهی با موضوع کنوانسیون منع مجازات دست جمعی ماده 3 الی 6
و مقایسه آن با قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران. زکا خانم ابتهی بفرمایید، خواهش میکنم، مایک در اختیارتون. با سلام خدمت همه همکاران و همراهان گرامی، کنوانسیون منع مجازات دست جمعی قتل عام ماده 3 الی 6 رو با هم مرور میکنیم و مغایرت ها با قوانین جمهوری اسلامی ایران. با توجه به اعلامیه مجمع عمومی سازمان ملل متحد در تاریخ 11 دسامبر 1946 و تصمیم خود مبنی بر اینکه قتل عام بنابر قوانین بین المللی جرم محسوب می شود و مغایر با روح و اهداف ملل متحد و محکوم شده به وسیله ملل متمدن است، با شناخت به اینکه در تمام مراحل تاریخ قتل عام تلفات بسیار سنگینی به جامعه انسانی وارد کرده است، با اطمینان به لزوم همکاری های بین المللی جهت رها شدن انسان از این نوع مجازات و تنبیه نفرت انگیز، در ادامه من 3 ماده از این کنوانسیون رو برای امروز آماده کردم که با هم از ماده 3 مرور میکنیم. از ماده 3 مرور میکنیم. ماده 3، اعمال زیر قابل مجازات میباشند: الف قتل عام، ب توطئه برای قتل عام، جیم تحریک مستقیم و علنی در انجام قتل ها، دال کوشش برای انجام قتل عام، ه شرکت در امر قتل عام، و ماده 4، افرادی که مرتکب قتل عام می شوند یا هر مورد دیگری که در ماده 3 ذکر شده است مجازات خواهند شد. خواه این افراد از حاکمان مسئول و قانونی و یا مقامات رسمی دولتی و یا افراد خصوصی باشند. ماده 5، دولت‌های عضو ضرورت تصویب مقررات کنوانسیون حاضر را در مراجع قانونگذاری خودشان تعهد می‌کنند تا اجرای کنوانسیون میسر گردد. آنها به ویژه تعهد می‌کنند که مجازات‌های مؤثری برای اشخاص مجرم در رابطه با قتل عام و یا دیگر اعمالی که در ماده 3 ذکر شده است را در قوانین خود تصویب نمایند. ماده 6، افرادی که محکوم به قتل عام و یا دیگر اعمالی که در ماده 3 ذکر شده است می باشند در دادگاه صلاحیت دار کشوری که جرم در آن واقع شده است و مطابق قوانین آن کشور یا و یا به وسیله دادگاه بین المللی که صلاحیت قضایی آن مورد قبول دولت‌های عضو باشد مجازات می شوند. مجازات قتل عام از جمله کنوانسیون های بین المللی است که دولت ایران آن را در تاریخ 17 آذر 1328 امضا نموده و در تاریخ 20 آذر 1334 بدون هیچ گونه حق شرط به تصویب مجلس شورای ملی رسانده است. این کنوانسیون مانند دیگر مقررات و قوانین بین المللی با تغییر رژیم ها از بین نمی رود و هر دولتی مستلزم به رعایت مقرراتی است که رژیم قبلی آن را امضا کرده است. این الزام تنها در صورتی انجام نخواهد گرفت که رژیم جایگزین به طور رسمی و قانونی آن را فسخ نماید. بنابراین رعایت این کنوانسیون برای جمهوری اسلامی نیز الزامی است. بنابراین رعایت این کنوانسیون برای جمهوری اسلامی نیز الزامی است. طبق آمار سال 1996 سازمان ملل متحد، 115 کشور به عضویت این کنوانسیون درآمدند و تعدادی از آنها برای برخی از مقررات کنوانسیون حق شرط قائل شدند. از جمله شروطی که این کشورها برای خود ملحوظ داشتند، ماده 9 در مورد درخواست تفسیر در صورت بروز اختلاف از دیوان بین المللی دادگستری و قسمت دوم ماده 6 در مورد ارجاع رسیدگی به موضوع به دادگاه بین المللی است. عضویت دولت جمهوری اسلامی و تعهدات آن به این کنوانسیون بدون هیچ حق و شرطی به قوت خود باقی است. این موضوع برای آن دسته از افرادی که اعضای خانواده خود را در قتل عام زندانیان سیاسی در تابستان 1367 از دست دادن روزنه امیدی می گشاید. چرا که با تعاریف حقوقی و قانونی که از قتل عام در این کنوانسیون آمده است و نیز بر مفاد مطرح در آن، دولت‌هایی که مرتکب چنین جنایتی شدن می بایست محاکمه و مجازات گردند. این مجازات فقط شامل حال افراد عادی نمی شود، بلکه کسانی که در رأس حکومت قرار دارند و دارای پست های رسمی و مقامات دولتی هستند را نیز در بر می گیرد. علاوه بر آن، تمام کسانی که قربانی نقض حقوق بشر در ایران هستند با ارجاع به این کنوانسیون و مفاد اعلامیه جهانی حقوق بشر و میثاق بین المللی حقوق مدنی و سیاسی مواد 6، 7 و 28 که دولت جمهوری اسلامی
آنها را به طور رسمی پذیرفته و متعهد به اجرای مفاد آنها بدون هیچ پیش شرط شده است، می توانند با تنظیم شکایت نامه و ارسال آن به کمیته حقوق بشر سازمان ملل متحد اقدام به دادخواهی کنند. رژیم جمهوری اسلامی ایران از فردای پیروزی انقلاب ناتوان از حل تضادهای سیاسی و اجتماعی جامعه ایران برای مقابله با اعتراضات و خواستهای اقشار و ملیت‌های مختلف مردم ایران دست به کشتار جمعی و قتل عام‌های بسیاری زده است. اولین نمونه‌های قتل عام در جمهوری اسلامی کشتار در روستای قارنای کردستان ایران و دیگر شهرهای این استان بود. نمونه دیگر کشتار مردم ترکمن صحرا در سال 1358 است. پس از آن هم در روز 13 خرداد 1360 با گشودن آتش مستقیم با فرمان خمینی به روی شرکت کنندگان و در تظاهرات مسالمت آمیز در تهران آن را به یک روش عام در مقابل هر اعتراضی تبدیل کرد. تا کنون در برخورد با اعتراضات مردمی و یا برای پاکسازی جریان‌های سیاسی در ایران ده‌ها قتل عام رخ داده است که همین الان هم با موضوع دانش آموزا هستیم، درگیر هستیم، که البته خب فکر می‌کنم تا اونجایی که من اطلاع دارم یک مورد هم داشتیم تا الان، یک مورد یا دو مورد هم داشتیم که به هر حال این دانش آموزا جون خودشون رو از دست دادن و این همه نه به زعم من یه نوع تقریبا قتل عامه، یعنی یه جور کشتار دست جمعی، حداقل توطئه شه. من سخنرانیمو تموم میکنم، مایکو رها میکنم، اگر سوالی داشتین در خدمت. سپاسگزارم خانم عبدالی عزیز از شما بابت سخنرانیتون. از دوستان عزیز بله سرکار خانم مباشری فرد بفرمایید، خواهش میکنم. خب عرض ادب مجدد دارم خدمتتون. ممنون خانم عبدالی، ولی واقعا ببینید درست قتل عام خیلی پیشرفته است، هرچی که نگاه کنیم میبینیم که به اون به قولن چی بهش میگن اون حجم درونش متوجه میشیم که چه خبر هست. اینکه الان ما داریم میبینیم مسمومیت دانش آموزان، خیلی صحبت خوبی کردید. ما اصلا در رابطه با این مسمومیتی که در رابطه با کودکان ما در ایران مخصوصا کودکان اقوام ما دارن انجام میدند، ما هیچ اطلاعاتی نداریم. چرا میگم هیچ اطلاعاتی نداریم؟ ما نمیدونیم که این سمها چه عوارض جانبی خواهد داشت. این الان فقط یک مسمومیت در حال به قول یک حالت تهوع، سرگیجه و مشکلات دیگر، اما اگر که بیایم و تحقیق کنیم در رابطه با همون مسئله و همون چیزایی که پزشکان دارن می نویسن گلبول‌های قرمز رو تحت تاثیر قرار داده و یا خیلی از قسمت‌های بدن رو تحت تاثیر قرار داده، این ممکنه همین دارن کشتار رو دست جمعی میکنن در آینده در برای زنان که بخوان باربر بشن و فرزندان دیگری رو تولید کنه. پس این تمام اینا یه چیز برنامه ریزی شده است دیگه، یه چیزی هست که اومدن درست کردن و به قولی طبق اون بازم این تحقیقاتی که انجام شده، این چیزی نیست که من و شما به عنوان یک شخص عادی این گازها در دسترس ما باشه، این چیزی هست که اشخاصی از نظام کشور، از اون بخش اصلی اون سپاه پاسداران که متاسفانه تروریست هم البته خیلی جاها دارن فعالیت میکنن ولی هنوز کامل به اسم تروریست شناخته نشده، ولی که از خیلی قسمت‌ها دارن فعالیت میکنن که این کار انجام بشه و امیدوارم که هرچه زودتر این پرونده بسته بشه واقعا، چون که واقعا نمیدونیم این عوارض چیه و قتل عام خیلی از قسمت‌هایی که ما الان میبینیم الان همین زنان ما رو که دارن یک چشمشون یا دو چشمشون یا خیلی از چیزا رو که در نظرشون میگیرن، اینایی که بهشون شلیک میکنن، اینا همش قتل عامه. شاید مرگ ثابت شما بهش مستقیم نبینید که ایشون به زیر خاک رفته، ولی همونی که نمیتونه در جامعه به صورت عادی و یک انسان ثابتی و یک انسان راحتی حرکت کنه، این یک قتل عام محسوب میشه. مرسی از شما. ممنونم خانم مباشری فرید. بحث دانش آموزا متاسفانه هم بحث تلخی هم بحث خیلی طولانیه و اصلا میشه ساعتها در موردش صحبت کرد و اصلا خیلی هم خوبه که یه بار اصلا بحث آزادمون رو بذاریم در این رابطه. حالا درسته مربوط به کودکانه ولی میشه حالا مربوط به اقوامش، حالا این بخشی که مربوط به اقوامه در موردش صحبت کنیم و واقعا ببینیم اصلا چه میشه کرد. واقعا آدم
چه راه حلی میتونه پیشنهاد بده، اصلا چی به ذهنش میرسه. یه ذره در مورد این صحبت بکنیم ببینیم واقعا ریشه‌اش از کجا میتونه باشه. با اطلاعات اون همونجور که شما فرمودید خیلی کمه. این اتفاقاتی که الان داره توی مدارس میفته، این گازایی که داره پخش میشه، چیزی نیست که در دسترس عموم مردم باشه. اصلا یک سیستم پیچیده‌ای داره که اصلا واقعا کارشناس خودش میخواد، انسان خبره خودش میخواد که بتونه این کارو انجام بده و اصلا یه تشکیلات خیلی بزرگی پشتش حتما باید باشه که بتونه اینجوری منظم حساب شده پیش بره، بدونه که اصلا بتونه ردی از خودش جا بذاره، کسی بتونه اصلا دستگیرش کنه. فکر کنم چند روز پیش بود توی تلویزیون دیدیم که یکی دو نفر آورده بودن، نشونده بودن، یه پدر پسر بود به عنوان حالا اون بخش اعتراف اجباری که بخواستن ازشون بگیرن، کل تقصیرها رو میخواستن بندازن گردن همین دو نفر. یعنی یه پدر پسر کل ایران رو انگار میتونستن مسموم بکنن. من واقعا بعضی ما خندم میگیره اصلا به این شوی که راه میندازن توی تلویزیون. ولی خب نمیدونم واقعا آدم چی میتونه در مورد این بگه، خیلی موضوعش تلخه. حالا امیدوارم که میگم که یه بار در موردش بشینیم مفصل صحبت کنیم ببینیم واقعا کی به ذهنش میرسه. مرسی از شما. از سخنران بعدیمون دعوت میکنم. سخنران بعدی ما جناب آقای مهدی افشارزاده با موضوع تبعیض نژادی. جناب آقای افشارزاده بفرمایید، خواهش میکنم، مایک در اختیار شما. سپاس از شما. تبعیض نژادی. تبعیض نژادی در ایران به علت عدم آگاهی بخشی باعث ایجاد تبعیض گسترده در شکل‌های مختلفی شده که شاید بدترینش همین برده‌داری مدرن باشه یا نادیده گرفتن سایر گروه‌ها از سوی حکومت و جامعه در ایران. یه جور نگاه برتری جویانه که این نگاه فقط در بین مردم نیست، در بین حکومت نیست، در برخی از آثار نویسنده‌ها یا هنرمندان دیده میشه. بر اساس اعلامیه جهانی حقوق بشر سازمان ملل متحد، دولت‌ها باید اقدامات مقتضی را انجام بدن تا در صورت امکان افراد متعلق به اقلیت‌ها فرصت کافی برای یادگیری زبان مادری خود یا آموزش به زبان مادری را داشته باشند و بتونن در اماکن خصوصی و عمومی بدون هیچ محدودیت یا تبعیضی از اون استفاده کنن. تبعیض نژادی در حالا یک تعریف قدیمی اون مبتنی بر این بود که فرض نابرابری جنس بشر از لحاظ بیولوژیکی. خب این چه نتیجه میتونه داشته باشه؟ نسبت دادن پیشرفت یا عقب موندگی. یعنی ملت‌ها به خصوصیت ژنتیکی که غیر قابل تغییر اتکا می‌کرد. حالا جدیداً یه سری تحقیقات و مطالعات حالا زیست‌شناسان و مردم‌شناسان انجام دادن که تفاوت‌های بیولوژیکی رو از نظر برتری یا ذات متفاوت از دیدگاه علم کلاً رد و به تدریج مفهوم نژاد رو در جهان علم یک چیز بسیار بی‌اعتبار دونستن. ولی به صورت کلی این موضوع به معنای اعتقاد بر اینه که رفتارهای شخص، حالا چه خوب چه بد، ناشی از ویژگی‌های ارثی و ثابتیه که در اون فرد حالا از پیوندگیری خودش با زمینه‌های نژادیش به دست آورده و اون باید اون صفاتیه که اونو متمایز میکنه. و جالب اینه که این تمایز هیچ وقت به نفع اون فرد نیست و توسط مردم، توسط حکومت این سرکوب میشن. من میخوام یه زمینه بگم این گرایش چجوری در ایران اتفاق افتاده. ایرانی ها از برتری گروه خودشون حالا عنوان آریایی نسبت به غیر ایرانی ها و غیر آریایی ها معتقد بودند. میخوام این موضوع رو بگم که
آلمان خیلی تأثیر داشت در اون زمان که این رشد پیدا کرد این موضوع در ایران. اما شیوه مراجعه و درآمیختن مفهوم آریایی که با حالا متاسفانه شیفتگی بسیار شدید بهش میگن جنون آریایی‌گری در اواخر قرن 19 هم آغاز شد، نه در ایران، در اروپا، و با جهانبینی که حالا اون موقع ارتش نازی داشت بر پایه نژادپرستی علمی استوار شد. حالا تو جنگ جهانی اول که آلمان شکست خورد، ولی وزارت تبلیغات آلمان این نظریات برتری‌جویانه رو به سایر کشورها برای سایر کشورها تبلیغ کرد که ایران هم جزشون بود. و از طرف دیگر هم ایران برای افسرهای گشتاپو فرصتی بود که میتونستن از اون به عنوان یه پایگاهی در خاورمیانه برای تحریک در اون بازه زمانی علیه یهودیان و انگلیسی‌ها استفاده کنن. یعنی این آریایی‌گری رو آوردن در ایران که یه پایگاهی داشته باشن علیه یهودی‌ها و انگلیسی‌ها. حالا بعدش رادیو برلین را افتاد و حالا موضوع آریای شمالی که خیلی حالا موضوع بزرگ و جداگونه‌ایه. ولی این موضوع وقتی که در ایران را افتاد خیلی از گروه‌ها خواسته یا ناخواسته باش همراه شدن. و بعد موضوعی پیش اومد برای تبعیض نژادی به نام رقابت در خلیج فارس. جغرافیای سیاسی منطقه خلیج فارس حالا در دوران معاصر تحت تاثیر یک مثلث درگیری بین سه تا کشور ایران، عربستان، عراق. هر کدوم از این سه تا کشور هم کشور کناری رو یه خطر بالقوه می‌دونه. و سیاست‌های داخلی معاصرشون رو برتر می‌دونن. حالا باید بدونیم که در تبعیض نژادی دو عامل مدرن داریم. حالا یکیش دولت سازیه، یکی ظهور ناسیونالیسم. و اینا از غریبه بودن ایرانی‌ها با عرب زبان‌ها و بی‌اطلاعی از وضع یکدیگر تبعیض نژادی رو در ایران ریشه دوندن. و کی بهشون کمک کرد در اون بازه زمانی؟ جنبش ملی‌گرایی ایران، یعنی خواسته یا ناخواسته میرزا فتحعلی آخوندزاده. این پایه‌گذاری ملی‌گرایی ایران انجام داد و با ورود سرزده به قول خودشون در اون کتاب خودشون این کلمه رو متاسفانه نوشتن، عذر می‌خوام که میگم، ولی نوشته بود اعراب گرسنه پابرهنه در اون بازه زمانی 1280. الان خود ما، خب همه ما در ایران زندگی کردیم و وقتی که ما خواستیم درباره کشور عربی صحبت کنیم متاسفانه اولین چیزی که میگفتیم ملخور، عرب ملخور، عرب سوسمارخور. شاید این از نظر ما یک چیز خیلی ساده و یک چیز عادی بیاد، ولی گفتن این جمله و این کلمات همون چیزیه که از حکومت و دولت تو سر ما کاشته و ما خواسته یا ناخواسته داریم اون تبعیض نژادی رو فراگیرتر میکنیم، عملا داریم اونو تبلیغ میکنیم، با اینکه حالا چه بدونیم چه ندونیم. بزرگترین تبعیضی که حالا در ایران اتفاق افتاد برای موضوع عرب ستیزی بود. رضا ضیاء ابراهیمی یک پژوهشگر نویسنده ایرانی و در متن‌های ملی‌گرایانه ایرانش در کانال بوفکور مطالب خیلی جالبی میذاره و نوشته بود که نفرت شدید از اعراب که ناشی از بینش نژادپرستانه تاریخ ایرانه در سده 19 و با اون تاریخ اومده روش تاریخ نگاری رو و اون ایدئولوژی تبعیض نژادی رو در ایران توضیح داده و چه چیزهایی رو هدف گرفته در اون بازه زمانی. ببینید در سده 19 چه چیزهایی رو هدف گرفته. اول رژیم غذایی اونها رو، مثل چیزی که شما گفتم، عرب ملخور، سوسمارخور، شیر شترخور،
که به عنوان تحقیر مورد استفاده قرار می گرفتن و این کلیشه اغلب با خاطره از دست دادن تمدن و نابودی اون توسط اعراب که به عنوان بیابانگرد و بیفرهنگ معرفی می شدن به کار می رفته. پس این چیزی که ما بهش میگیم تبعیض نژادی، اون چیزی که الان در همین حکومت حال حاضر ما اخبارشو بسیار زیاد میبینیم، مثل سایت مختلف که اخبار رو میذارن، بعد بدونیم که اینا این کار امروز و دیروز و یک سال و دو سال نیست، چیزی که در این حکومت بوده، در این کشور وارد شده. رژیم غذایی اشاعر عرب توسط شاعران و نویسندگان تمام دوران، حتی دوره میانی فارسی هم ذکر شده و بعدا در اواخر دوره قاجار، حالا داریم نزدیک میشیم به الان، به عنوان بخشی از پروپاگاندی ملیگرایانه علیه اعراب تا قرن 20 مورد استفاده هم قرار گرفته. یعنی اگه یعنی شما کتابای اون زمان رو بخونید، محققان حالا و اون ادبای ایرانی در دوره قاجار عرب و ملخخواری رو با هم در یک کفه ترازو گذاشتن و به جامعه القا می‌کردن و این ضرب المثل ها رو تکرار می‌کردن و این زمینه رو چیدن. در جریان تظاهرات مسالمت آمیز در سال 1384 در اهواز که در اعتراض به استقرار اقوام فارس در شهرک‌های انحصاری که به منظور انجام تغییرات جمعیتی و نژادپرستی سیستمی صورت می‌گرفت، فرد به نام علی بطرانی بازداشت شد. رسماً بازداشت شد، اما سه روز بعد جسد بیجانش در رودخانه کارون پیدا شد که متاسفانه چندین اندام داخلیش و چشماش از بین رفته بودند، که این نشان دهنده یک شکنجه بسیار شدید بود. در حالی که خب ما دیگه مقامات ایران رو میشناسیم دیگه، دیوار آشوبشون بلنده، کلا گفتن 3-4 نفر فوت کردن، ولی دیدبان حقوق بشر از کشته شدن حداقل 50 نفر در این اعتراضات خبر داد. تو سال 2018 که آقای محمود احمدی نژاد رئیس جمهور بود، خبرگزاری برنا، یه رسانه که خیلی نزدیک بود به احمدی نژاد، باراک اوباما رئیس جمهور آمریکا را در اون بازه زمانی رو به اسم یک برده خانگی خواند. و وقتی که انتخاب شد اوباما، روزنامه جمهوری اسلامی نزدیک به خب رهبر دیگه، رهبر جمهوری اسلامی و سرویس‌های اطلاعاتی، اوباما رو یک مهاجر سیاه‌پوست یاد کرد و در هفته‌نامه سپاه پاسداران یک فرد سیاه برمی‌خیزد تا سیاهی را از آمریکا بزداید. یعنی این افراد از اون خصوصیات فیزیکی و ظاهری که اون فرد حالا هیچ حق انتخابی براش نداره استفاده میکنن برای کوچک کردن، برای محدود کردن، برای تحقیر کردن. و این فقط مربوط به سیاست نمیشه. مثلا یه سرمربی داریم نام فیروز کریمی، اون زمان سرمربی پیکان بود، یه بازیکن آفریقایی در تیم پیکان بود و برای این فرد از واژه آدم خار استفاده میکرد و فیلماش هست، میاد نزدیک فیروز کریمی بعد از بازی میخواد دست بده و کریمی هولش میده و بگه بهش میگه آدم خار، تو آدم خاری. بعد اینو قبول کنیم که به دلیل این نگاه قومیتی که در ایران در طول تاریخ وجود داشته و در این 50 سال اخیر چند برابر تشدید شده. در طول تاریخ معمولا مردای سفید پوست میتونستن با زنهای سیاه پوست ازدواج کنن، اما جالبه بدونید که برعکس این اتفاق نمیتونسته بیفته. مثلا در شهر ما بوشهر، ما دو تا محله داریم که پرتغالی هستن،
از اون زمان موندن، هنوز که هنوزه یک بوشهری با دختر اونا میتونه ازدواج کنه، ولی اونا نمیتونه با ما ازدواج داشته باشه. در حالی که اختلاف نژادی قرار بود یک مدتی باشه و بعد این موانع برطرف بشه، ولی الان در حال حاضر این تبعیض نژادی شده یک مانع پیشرفت اقتصادی و اجتماعی. برای کیا؟ برای اون ایرانیان آفریقایی تبار در ایران که در شهرهای مثل بوشهر، دلوار، خرموج، چقادک و در بعضی از شهرهای بندرعباس دارن زندگی میکنن، دارن کار میکنن. میخوام این مثال بزنم از قسمت هنر برای این موضوع و میخوام به حاجی فیروز بپردازم، این شخصیت سیاه‌پوستی که برخی از مورخان در ایران از جمله مهرداد بهار اونو به عنوان سمبل ایران باستان مرتبط دونستن و یک نگاه مثبت به این فرد دارن، ولی خیلی هم برای این باورن که حاجی فیروز پدیده جدید و معاصره در جشن‌های نوروزی که یک برده سیاه پوست رو در خدمت ارباب ایرانیش نشون میده. و وقتی ما به اون ترانهی که میخونه توجه میکنیم، میبینیم که اصلا اون شخصیتش با اون ترانه همخوانی نداره، در حالی که حاجی فیروز برده اون فرده و میخواد که ارباب سرشو بالا کنه، خودشو نگاه کنه، چرا نمیخنده. و شاید موضوع کوچیکی باشه، البته اینو بگم که الان 2 ساله که ممنوع شد مثلا در شهرهای مثل تهران، شهردار اعلام کرد که دیگه نمیتونن حاجی فیروز داشته باشن و تو مراسم و تلویزیون ازش استفاده کنن، ولی خب دیگه خیلی دیر شده. دیگه از عوامی که خیلی در ایران مورد ظلم، ستم و تبعیض قرار گرفتن افغان ستیزی است. افغان ها که متاسفانه خیلی از ایرانی ها به اونها افغانی میگن، در حالی که افغانی واحد پوله و اونها افغان هستن. افغان ها در ایران از اینکه تحت تبعیض و نجات پرستی قرار دارن همیشه شکایت داشته و مواجهه با نجات پرستی جوامع یکی از دردناکترین تجربه این افراده، چون ما 2 قوم بزرگ افغان داریم، هزاره و پشتون. حالا قومهای دیگه کوچکتر هستن مثل تاجیک ها، ازبک ها و اونا حالا خیلی کوچکترن، ولی باید بدونیم که مثلا در توییتر یه خانم به نام مهتاب که هزاره هم هست و هزارها شیعه هستن، سنی نیستن، شیعه هستن، میگه که نشد که من شوهر ایرانی دارم و 20 ساله که در ایران زندگی میکنه و وقتی که درباره حرفها و رنجهاش درباره افغانها صحبت میکنه و درباره قاتل بودنشون و نجات پرست بودنشون، ولی شاید باورتون نشه، ولی هنوز که هنوزه میگه انقدر در ایران ما دوچار تبعیض منی که بدون شوهرم اگه برم بیرون انقدر دوچار تبعیض نژادی میشم که ترجیح میدم برگردم افغانستان. این فرد ساکن مشهده. حالا یه مثالی هم خودشو مقایسه کرده بود با امام رضا که هر دو مهاجر و غریب بودن، حالا جا نداره اینجا، ولی افغان ها در ایران بسیار مورد تبعیض هستن و اینکه شناسنامه به این افراد تعلق نمیگیره، اجازه کار تعلق نمیگیره، تازگی سکن در خارج از شهر زابل برای این افراد ساخته شده، محدودیت‌ها و باجگیری از این افراد بسیار زیاده و نه از طرف خیلی از اراذل و اوباش، از طرف ماموران انتظامی برای اینکه این افراد رو بازداشت نکنن و به کمپ نبرن. و ما هم داشتیم تو همون کشور زندگی میکردیم و بعض وقتا نباید واقعیت رو فراموش کنیم. شاید ما هم در زندگی که در ایران داشتیم قبل از اینکه بخوایم فعال حقوق بشر باشیم، شاید برخورد مناسبی با این افراد نداشته باشیم. برای همین هم میگم که
اون کسایی که در ایران هستند هنوز براشون فرصت هست که این آگاهی رو به دست بیارن، چون ریشه تبعیض نژادی دربارش صحبت کردیم، ولی این دوام داشتنش عدم آگاهی مردمه که باعث میشه این دوام داشته باشه و نخواد ادامه داشته باشه. و جالب اینه که حکومت ایران، مخصوصا یه مدرس فلسفه دارم به نام نیما قاسمی، معتقده که اصلا ما در ایران نژادپرستی نداریم. یعنی در ایران و کل منطقه کلن اندیشه نژادپرستانه این فرد لغو کرده و نفی میکنه. و وقتی یه چیزی نفی میشه یعنی چی؟ یعنی وجود داره و فقط میخوان اون مسئله، صورت مسئله رو پاک کنن. ولی ما باید بدونیم که تصویر اجتماعی که از این افراد درست میشه همیشه تصویر اجتماعی اشتباهیه. مثلا دو روز پیش در یکی از استانهای جنوبی افغانستان، فکر کنم پروان، مثلا سه تا از عضو طالبان رفتن به سه تا دختر تجاوز کردن و این در بیشتر رسانه‌هایی که مخالف این افراد افغان هستن بازنشر داده میشه و میگه ببینید اینا چجوریان، ببینید اینا با خودشون، با مردم خودشون دارن چیکار میکنن. در حالی که اگه ازشون سوال بکنیم، مثلا یه پدری سر دختر ایرانی هم بود، سر دخترشو با دست برید، درباره اون نظری نداری؟ یهو بهت حمله میکنن، یهو توهین میکنن. و این نشون میده که اونا نمیخوان درباره مردم افغانستان درست صحبت کنن، اونا میخوان آتیش بدمن و شلوغ بازی در بیارن که بقیه مردم که قشر خاکستری هستن و نظری درباره مثلا افغان ها ندارن رو تحریک کنن و این تبعیض نژادی رو دوام بدن. به امید روزی که آگاهی مردم به حدی برسه که هر کسی با هر زبانی، با هر رنگی، با هر جنسیتی بتونه آزادانه در کشورمون زندگی کنه. سپاسگزارم. ممنونم جناب آقای افشارزاده، بابت سخنرانیتون بسیار کامل و جامع بود. البته متاسفانه این بحث تبعیض نژادی همونجوری که شما فرمودید خب یه تاریخچه خیلی قدیمی داره، ولی که تو دنیای حالی که الان داریم زندگی میکنیم یه جورایی میشه گفت دو دست است، یکی از طرف خود مردم بر مردم، یکی از طرف دولت ها و حکومت ها علیه مردم. حالا اون بخشش که مربوط به دولت هاست خب کاری از دست ما فعلا بر نمیاد، ولی اون چیزی که حالا مربوط به خود مردمه، اون دیدگاهی که خود مردم نسبت به هم دیگه دارن، خیلی خوبه که بتونیم روی اون کار بکنیم. خوشبختانه حداقل توی این چند سال اخیر چیزی که من دارم واقعا میبینم به شخصه، دیدگاه مردم خیلی عوض شده. یعنی مردم که الان به قول شما به افغان ها نگاه میکنن، زمین تا آسمون با مردمی که شاید 10 سال پیش، 20 سال پیش یا 50 سال پیش نگاه میکردن متفاوته و اصلا دیدشون به کل عوض شده. هنوزم هست، نه اینکه نیست، تبعیض متاسفانه هنوزم بین مردم کم و بیش اتفاق میفته، ولی نسبت به قبل خیلی کمتر شده و این حس کلا تبعیض متاسفانه جز حساییه که شاید خیلی اصلا ندونن همچین حسی دارن. شاید خیلی از ماها در گذشته و همین الان خیلی از مردم این بحث تبعیض رو دارن اعمال میکنن، ولی که خودشون شاید واقعا نمیدونن، یا خود ما واقعا شاید نمیدونستیم که داریم تبعیض قائل میشیم. و حسیه که واقعا نمیشه خیلی چجوری میشه گفت، خیلی آشکارا نیست، درون ماست و ما خیلی وقتا یه کارهای انجام میدیم که سهمره و واقعا عبدی درش نیست، ولی متاسفانه داریم انجامش میدیم. و خب امیدوارم که حالا روزی بیاد که واقعا این بتونیم بگیم به صفر رسیده و واقعا هیچ کس به کشور اون نباشه که برای افغانا یا بقیه قومیت ها یا بقیه مذاهب فرق نمی کنه تعویض باید بشه. از دوستان و همکاران عزیز اگر در رابطه با سخنرانی ارائه شده نقطه نظر یا دیدگاهی دارید خواهش میکنم بفرمایید. جناب آقای ترغیبی بفرمایید، خواهش میکنم. من درود میفرستم خدمت همه همکاران عزیز و بینندگانی که ما رو نگاه میکنن و
تشکر میکنم از آقای افشارزاده به خاطر موضوع خوبی که اجرا فرمودن. در مورد تبعیض نژادی، این یک واقعیته که بخشیش برمیگرده به نوع حکومت ها و چجوری برخورد میکنن با مردم، و یه بخشیش برمیگرده به خود مردم، به این که به تاریخشون، به فرهنگشون چجوری بار اومدن، چجوری زندگی کردن. ما وقتی نگاه میکنیم توی در درون جمهوری اسلامی، تبعیض نژادی رو از روز اولی که ما مدرسه میریم به ما یاد میدن. همون روز اول که مدرسه میریم، سر صف مرگ بر اسرائیل و مرگ بر آمریکا و این کافر است و اون نمیدونم چی است و فلان است و ما اینو نابود میکنیم، اونو نابود میکنیم. خب مشخصه برای یک کودکی که اون 3 سال هست با تبعیض نژادی بزرگ میشه. این بخشیه که مربوط به جمهوری اسلامی. حالا ما اونو میدونیم که توی جمهوری اسلامی نه تنها عزیزان که از افغانستان میان، عزیزانی که از کشورهای دیگه میان، اونا مثل ما انسانن، مورد تبعیض قرار میگیرن، بلکه همه ما ایرانیان هم در درون حکومت، در درون ایران توسط حکومت مورد تبعیض قرار گرفت. مثلا شما توجه کنید به این قوم کرد یا اقوام دیگر که از اول انقلاب چجوری با اینا برخورد. حتی در بیشتر مواقع به مردم یاد داده بودن که کردها آدم سر میبرن، کردها فلان میکنن، کردها اینجوری هم. این فقط مخصوص کردها نیست، برای ترکمن ها هم همجوری. برای اون بخشی که جمهوری اسلامی رو نپذیرفتن همیشه یک نوع تبعیض قائل میشد. حالا میگم ما حرفمون با جمهوری اسلامی نیست، حرفمون با خودمون. خودمون یاد دادن از اول بهمون، از توی مدرسه، دانشگاه، تبعیض نژادی رو یاد گرفتیم و متاسفانه یک عادت شده برامون. خیلی از ماها این عادت رو با خودمون حمل کردیم و حتی یه مشکل بسیار بزرگی هم که من حتی توی خودم هم میبینم، همیشه جمع میبندم. مثلا میگم آلمانی ها، فرانسوی ها، ایرانی ها، کرد ها، در صورتی که یک نفر میتونه کرد باشه، یک نفر دوچار این تبعیض نژادی بشه یا انجام بده این حرکاتو، ولی یک نفر دیگه میتونه کرد باشه، این حرکاتو انجام نده. این بستگی به اون آموزشهاش داره. این جمع بستن ما رو یک عادت بسیار بدیه که متاسفانه در درون ما هست. من اولش به خودم اشاره میکنم، من زیاد وقت دوستان نمیگیرم در خدمت. سپاسگزارم تقریبی، متشکرم از شما. سرکار خانم مباشری بفرمایید. خواهش. خب ببخشید، ما امروز خیلی صحبت کردیم در رابطه با تبعیض نژادی. ببینید کشور ایران طبق صحبتهایی که آقای ترقیبی گفتن، طبق صحبتهایی که آقای افشارزاده گفتن، خب از ابتدا به ما گفتن که کردها بدن، ترکها بدن، بلوچها اینطور هستن، عربها اینطور هستن، افغانها اینطور هستن، این اون. چرا؟ دلیل داره. این برای خودش یک دلیل موجه داره. تفرقه میندازه، حکومت میکنه. شما الان ببینید بعد از چندین و چند سال تفرقه که من فارس از یک کرد میترسیدم، من فارس از یک ترک میترسیدم، اون ترک از عرب میترسیده، اون کرد از نمیدونم بلوچ میترسیده، الان همشون اومدن و با هم همبسته شدن. این یعنی چی؟ یعنی این که این تبعیض‌هایی که در این مدت به وجود اومده، کردها دیدن که بله، فقط برای کردها تبعیض نبوده، بلکه برای بلوچ‌ها هم تبعیض وجود داشته. بلوچ‌ها می‌بینن بله، تبعیض فقط برای بلوچ‌ها نبوده، برای ترکمن هم بوده. و این حکومت جمهوری اسلامی با این طریق، با تبعیض قرار دادن بین جامعه ایران، بین مردم اعراب ایران، بین جامعه کل ایران، این تبعیض رو به وجود آورده که چی؟ که خودش بتونه خیلی راحت با جدایی انداختن بین افراد بتونه حکومت کنه. این بهترین روش برای زندگی حکومت ایران بوده. من مرسی. سپاسگزارم خانم مباشری. بله متاسفانه
کاری که جمهوری اسلامی الان 40-50 سال داره انجام میده و تفرقه میندازه بین تمام اقوام، بین تمام ادیان، بین تمام مردم، و یه جورایی میشه گفت تا یه برهه واقعا موفق بوده تو این کار و این تفرقه به وجود اومده بود. ولی که خب الان میبینیم که خیلی کمتر شده نسبت به قبل. و حالا این یه جورایی مرتبط میشه گفت به حالا حکومت، خود حکومت جمهوری اسلامی، یعنی حکومتایی که دیکتاتوری هستند در واقع، یه جورایی به اون میشه گفت ارتباط داره که یه جورایی الان به بحث آزادمون هم مربوطه و بعدش میتونیم توی بحث آزادمون هم در واقع بپردازیم به این موضوع. جناب آقای حفظ‌زاده بفرمایید، خواهش میکنم. درود خدمت دوستان و همکاران محترم. خواستم تشکر کنم از جناب آقای افشارزاده بابت این سخنرانیشون. یه موضوعی که میخواستم اضافه کنم به بقیه حرفایی که دوستان زدن در مورد تبعیض اینه که دوستان، تبعیض زمانی ایجاد میشه که شخصی تو خودش فکر میکنه برتره، احساس برتری پیدا میکنه و اون زمانی که طرف داره تبعیض به سر کسی دیگه تبعیض ایجاد میکنه و ما باید بعضی وقتا همه چیز رو گردن دولت نندازیم، همه چیز رو گردن چیزای دیگه نندازیم، بعضی وقتا باید به خودمون ببینیم، نگاه کنیم. زمانی که هر فردی هر جایی فکر کرد که از بقیه بهتره، چه لحاظ قومی چه لحاظ نژادی، اون لحظه حتی فکر کرد، نیاز نیست حرفی بزنه، زمانی که کسی اینجوری فکر کرد همون لحظه این خود این آقا داره یا خانوم داره تبعیض قائل میشه نسبت به کسی دیگه. و من می‌خواستم به این نکته اشاره کنم که دوستان که خورده به خودمون برگردیم، یعنی هر موقعی که خواستیم فکر کردیم که ما بهتریم، حالا چه لحاظ نژادی چه لحاظ هر چیزی، اون زمان ما خودمون کسی هستیم که داریم تبعیض داریم در برابر حق دیگران تبعیض وارد میشیم. و خواستم همین یه دونه موضوع بگم که دوستان توجه کنم به این موضوع. ممنونم. متشکرم آقای حمزه‌زاده. حالا شما میگید که گردن دولت نندازیم، ولی من به شخصه میگم همه چی گردن دولته، یعنی همه چی باید بندازیم گردن حکومت، چون اصلا وظیفه یک حکومت آموزش توی اون کشور، پرورش کودکانه، درسته توی خانواده هم هست، یعنی خانواده هم یه سری وظایفی دارن، ولی که خب کار اصلی رو هر دولتی باید انجام بده، یعنی وظیفه هر دولتی توی هر کشوری آموزش بچه های اون کشور تا به بزرگسالی برسن و بتونه استفاده ببره، یعنی یه جورایی چیزی میشه گفت دو سر برده، یعنی یه سرمایه گذاری یه دولت یا یه حکومت میاد انجام میده، حالا بر اون نوجوانا یا اون کودکایی که حالا آموزششون شروع میکنن و بعداً بهره برداری میکنه دیگه، استفاده میکنه از اون نوجوانا و جوانایی که آموزش داده تا بعد بتونه استفاده کنه. ولی کن میگم که این آموزش همیشه متاسفانه از همون ابتدا اشتباه و غلط بوده و یه ذره کار خانواده ها رو سخت‌تر کرده. حالا خیلی از خانواده ها دارن تلاش میکنن که واقعا بچه‌هاشون رو آگاه کنن، آموزش بدن به بچه‌هاشون و این تقابله با حکومت با جمهوری اسلامی یه ذره سخت شده، یه ذره زور اونا میشه گفت بیشتره، چون همه چی دستشونه، یعنی یه بچه تا بیاد حالا دیپلمش رو بگیره 12 سال درس میخونه، از صبح میره مدرسه تا ظهر، بعدش هم تلویزیون 24 ساعته صدا و سیما دستشونه، اینترنت دستشونه و و و خیلی چیزای دیگه. بعدش میگم یه جورایی حکومت میشه گفت زورش بیشتر نسبت به خانواده ها توی این مسئله، ولی که خب این خانواده ها واقعا دارن همه تلاششون میکنن که این ذهنیت توی بچه ها عوض بشه. جناب آقای ترقی بفرمایید، خواهش میکنم. بله دوستمون، به کلمه نژاد اشاره کردن. در تعریف امروز ما انسان ها دیگه نژاد معنایی نداره، مثلا بگیم این نژاد آریایی، اون نژاد فلان، این نمیدونم نژاد مغول، اصلا در تعریف های امروز نژادها رو اینجور دسته بندی میکنن که انسان ها گونه های مختلف بودن، کم کم پرگشت پیدا کردن، یه گونه از این انسان ها همو ساپین یا همو خردمند که ما هستیم، یه گونه ناندرتال ها بودن که در طی زمان حذف شدن، منقرض شدن، حالا چه توسط انسان های خردمند یا توسط شرایط آب و هوایی، نژاد رو اینجوری تعریف میکنن. حالا کلمه نژادی که به کار میبرن مثلا برای نژاد آریایی اصلا همچین چیزی نیست. این تعریف ها تعریف هایی که قبلا به کار برده میشده و بسیارم خطرناک بوده.
همینو خواستم. ممنون. ممنونم آقای تعقیلی، متشکرم از شما، از همه دوستان عزیزی که نظرشون رو بیان کردن. میرسیم به بخش بعدیمون. بخش بعدیمون بحث آزاد امروز ما هست. بحث آزاد امروز ما موضوعش هست حق دنیای زیبا و آزاد، زنجیر دیکتاتوری. همکار از من در ابتدا یه مقدمه عرض میکنم خدمتون در رابطه با حق دنیای زیبا و آزاد و بعد بحث رو با شما در این رابطه ادامه میدیم. ماده 28 اعلامیه جهانی حقوق بشر به حق دنیای زیبا و آزاد برای همه پرداخته که هر کس حق داره برقراری نظمی رو بخواد که از لحاظ اجتماعی و بین المللی و حقوق و آزادی هایی که توی این اعلامیه ذکر شده بهش دست پیدا بکنه. اما حقوق و آزادی هایی که توی این ماده به اون اشاره شده و در واقع تمامی مواد اعلامیه جهانی حقوق بشر رو در بر میگیره که میتونیم به آزادی های فرهنگی، آزادی های اجتماعی، سیاسی و اقتصادی اشاره بکنیم. اما کدوم از کشورها نمیتونن شرایط جوامع خودشون رو با این حقوق هماهنگ کنن؟ کشورهایی که حکومت اونها بر پایه دیکتاتوری بنا و برنامه‌ریزی شده قطعا نمیتونن توی چرخه آزادی جایی داشته باشن و در واقع دیکتاتورها توی جایی میتونن رشد کنن که در تضاد با آزادی باشه و از شهروندان خودشون چیزی بجز اطاعت و فرمانبرداری چیز دیگه‌ای نمیخوان. عموما دیکتاتورها با استفاده از یک ایدولوژی سعی میکنن عموم مردم رو با خودشون همراه کنن و عموم جامعه رو حول محور تفکرات خودشون نگه دارن تا اینکه بتونن به اون سمتی که خودشون میخوان حرکت بدن. اما بعد از اینکه دیکتاتورها جایگاه خودشون رو محکم کردن، شروع میکنن به سوء استفاده کردن از قدرت خودشون. هر گونه مخالفت و یا اعتراضی رو سرکوب میکنن و با واسطه کشتار و شکنجه مردم سعی میکنن از ترس به وجود اومده توی جامعه به عنوان اهرمی برای فرمانبرداری مردم استفاده کنه و حتی با هر گونه اصلاحاتی توی امور کشور هم مخالفت میکنن به دلیل اینکه فکر میکنن اصلاحات یه جورایی نشونه ضعف میتونه باشه. توی حکومت‌های دیکتاتوری میبینیم که خب فساد بی حد و مرز واقعا وجود داره و یه جورایی دیکتاتورها چششون رو به روی این فسادا میبندن، چون که یه جورای علنی کردن اینجور فسادار هم نشونه ضعف و تزلل امپراتوریشون بود. اما تمامی موارد رو که من خدمتتون عرض کردم الان توی کشور خودمون به واسطه این حکومت دیکتاتوری که هست متاسفانه داریم میبینیم و سالهای سال به خوبی لمس کردیم. مردم کشورمون برای دستیابی به آزادی و دموکراسی توی سال 57 دست به انقلابی زدن که دقیقاً حول یک ایدئولوژی میچرخه، تفکری که نشأت گرفته از دین و برای برقراری عدالت خداوند بر روی زمین میخواست تلاش کنه، مردم رو به سمت سوی دیگه ای کشید. اما مردم ایران برای دستیابی به دموکراسی به نظام پادشاهی توی ایران پشت کردن و نظام جمهوری رو انتخاب کردن، نظامی که الان همه ما درگیر پاره کردن این زنجور قطور دیکتاتوریش هستیم. اما تمام مواردی که من عرض کردم خدمتتون میشه گفت که رفته رفته باعث نارضایتی بین مردم شده و عملا این نارضایتی از امور کشور بین مردم باعث میشه که مردم کمی هوشیارتر و آگاهتر نسبت به قبل بشن و به دنبال مطالبه گری حقوق خودشون باشن و همین مطالبه گریه که میتونه نقطه شروعی برای از بین بردن دیکتاتوری باشه. دوستان بحث رو در این رابطه میخوایم با شما ادامه بدیم. خب در این رابطه سوالهای خیلی زیادی پیش میاد، در واقع در رابطه با دیکتاتوری میشه واقعا ساعتهای صحبت کرد. ولی که حالا سوالی که مطرح میکنم و خیلی دوست دارم که دوستان در این رابطه نظراتشون با ما به اشتراک بذارن اینه که خصایص دیکتاتورها رو چی میتونید بگید؟ شما چی فکر میکنید؟ فکر میکنید یه دیکتاتور چه خصایصی میتونه داشته باشه؟ چه دیدگاهی میتونه داشته باشه؟ چه طرز فکری میتونه داشته باشه؟ یکی این مسئله است. میخواستم دوستان در مورد نظرشون به ما بگن
یکی دیگه هم در رابطه با وظیفه ما، وظیفه ما به عنوان یک انسان، به عنوان یک فعال حقوق بشر، ما چی کار میتونیم بکنیم؟ چی کار میتونیم بکنیم که از دست این دیکتاتوری رها بشیم و یه جورایی میشه گفت که خودمون رو خلاص بکنیم از این دیکتاتوری و زیر بار یک دیکتاتوری دیگه هم نریم؟ یعنی از این که خلاص شدیم هیچی، دیکتاتوری دیگه هم برای خودمون درست نکنیم. دوستان خوشحال میشیم که در این رابطه نظرش رو با ما به اشتراک بذارن. آقای ترغیبی بفرمایید، خواهش میکنم. بله، واقعا بحث آزاد بسیار خوبیه برای این انقلاب زن زندگی آزادی که توی ایران جریان داره و باید ما این نکته رو در نظر داشته باشیم که از دام دیکتاتوری به دیکتاتوری دیگر نیفتیم و بحث بسیار جالبیه، موضوع بسیار جالبیه. زمانی که حکومت شاهنشاهی بود، مردم خواستار این بودند که از اون دیکتاتوری که شاه درست کرده بود و تک نفری تصمیم میگرفت و از اون ور ساواک رو به جون مردم، به جون اقشار مختلف انداخته بود. حالا یه سری ها میان از عملکرد ساواک دفاع میکنن، یه سری ها میگن نه، ساواک بد بود. ساواک از این لحاظ بد بود که واقعا میکشت، دستگیر میکرد، نمیدونم تهدید میکرد، فرقی نداشت براش کی باشه و همین به نظرم ساواک بود که یک دیکتاتوری رو توسط رضا شاه درست کرد. دیکتاتوری فرقی نداره، اسمش جمهوری باشه، اسمش پادشاهی باشه. آقای رضا پهلوی یه حرف بسیار قشنگی زدن، گفت اگر شما بخواین انتخاب بکنین بین جمهوری اسلامی ایران رو یا مثل لیبی رو انتخاب میکنین یا پادشاهی مثل سوئد، گفت بحث این نیست که دیکتاتوری، بحث این نیست که پادشاهی یا جمهوریه، بحث اینه مردم دیکتاتور نخوان. واقعیتش اینه دیکتاتور توسط مردم درست میشه. همین خمینی که سر کار اومد، مردم دنبالش شد. کی دنبالش شد؟ مردم درستش کردن. شیرین عبادی، خانم شیرین عبادی، فعال حقوق بشر، برنده جایزه صلح نوبل، شک نکنید اگر این شخص به تنهایی امور کشور رو در دست بگیره، این دیکتاتور میشه، چون تنهایی تصمیم میگیره. لازمه این که ما به دیکتاتوری نیفتیم وجود احزاب مخالف هم دیگه است. یعنی یک حزب، یک نفر نباید بیاد برای کل جامعه تصمیم بگیره. قدرت نباید متمرکز باشه، یک نفر قدرت همه، تمام کشور رو در دست داشته باشه. ما باید به این نکات توجه کنیم که دوباره در دام دیکتاتور نیفتیم. آقای رضا پهلوی خودش میاد میگه من خودم جمهوریت رو قبول دارم، من خودم سکولاریسم، دموکراسی رو قبول دارم، ولی متاسفانه بعضی از مردم هنوز یک درصد قابل توجهی تمام نیستن، میان توی خیابانا شعار میدن هر کی رضا شاه رو نمیخواد اجنبیه، هر کی رضا پهلوی رو نمیخواد اجنبیه. بابا خودش با زبان خودش میگه من نمیخوام پادشاه بشم، من میخوام یک کشور داشته باشیم، سکولار باشه، دموکراسی توی این جریان داشته باشه. ای کاش مردم ما به این آگاهی که ایشون داره برسه. ممنونم، زیاد وقت دوستان نگیر. متشکرم آقای ترغیبی، درست میفهمید. ببین الان یه اشتباهی که واقعا سال 57 اتفاق افتاد همین بود دیگه، اون موقع هم دیکتاتوری بود، اصلا شکی درش نیست، ولی که خب به خاطر ناآگاهی مردم متاسفانه از چاله در اومدن و افتادن توی چاه. الان صحبتایی که داره الان میشه همینه، واقعا رسیدیم به اون نقطه که دوباره از چاله‌ای به چاله‌ای دیگه نیفتیم یا نه؟ خیلی خب نظرشون همینه، واقعا نظرشون جمهوریت که مردم واقعا در رأس باشن، نه جمهوریت که الان داریم. الان ما هم جمهوری داریم، واقعا الان توی کشورمون ما یک جمهوری داریم که یک قانون اساسی داریم، یه مجلسی داریم که داره، که در واقع مردم نماینده‌هاش انتخاب کردن، ولی یه جورایی از اون طرف میام یه شورای نگهبانی میذاریم که بیاد رد صلاحیت بکنه نماینده مجلس رو. حالا اون شورای نگهبان کی انتخاب میکنه؟ خب رهبر انتخاب میکنه. رهبر کی انتخاب میکنه؟ مجلس خبرگان انتخاب میکنه. مجلس خبرگان کی انتخاب میکنه؟ دوباره رهبر انتخاب میکنه. خب آخه این چه بازیه آخه؟
همینجوری میچرخه میچرخه و میرسه به یک نفر، شخص در واقع رأس هرم. و همین به قول شما یک نفر بودن، یک قدرت، اصلا میگن که دیگه قدرت با خودش همیشه فساد میاره. وقتی یک نفر قدرتمند باشه، هر کسی هم که باشه واقعا امکان داره بلغزه و کارهایی بکنه که آدم واقعا فکرش هم نکنه. ولی که الان به نظر من، نظر شخصی من، خیلی دوستانم مردم دوستان دیگه هم نظرشون در رابطه حتما بیان کنن، نظر شخصی من اینه که واقعا مردم رسیدن به اون آگاهی که از چاله به چاله دیگه نریم. الان تو شعارهایی که مردم دارن میدن به وضوح میتونیم اینو ببینیم. هستن کسایی که هنوزم متاسفانه ناآگاهن و فکر اینا که اگر که مثلا دوباره برگردیم به 50 سال پیش و یه نظام پادشاهی تشکیل بدیم همه چی درست میشه. ولی باز به نظرم تعدادشون زیاد نیست. تعداد کسایی که آگاه هستن و یه جمهوری سکولار میخوان به نظر من تعدادشون خیلی بیشتره و این خودش امیدوار کننده است. این امیدوار کننده است که داریم میبینیم مردم واقعا دارن تصمیم درست میگیرن. من کمتر صحبت میکنم، بقیه دوستانم نظرشون رو بگم. سرکار خانم مباشری بفرمایید، خواهش میکنم. خب عرض ادب مجدد دارم خدمتتون. بحث آزاد خیلی خوبی هست و یک سوال فرمودید شما که ما چطور یک دیکتاتور رو بشناسیم. دیکتاتور کسی است که خب به قولی اصلاح پذیر نیست، یعنی شما هر چیزی که بهش میگید حرف خودش رو میزنه. ما قبلا یه پادشاهی داشتیم با یک تاج پادشاهی، الان یه پادشاهی داریم با یک تاج عمامه، یعنی در هر صورت یکی هستن. و الان اگر که آقای شاهزاده پهلوی هم حالا میخواد بیان و همکاری کنن، اگر که به صورت همون دموکراسی و رأی همه مردم باشه و قدمشون هم برچش میتونن بیان، رأی بهشون میدیم. اگر که رأی آوردن ما در خدمتشون هستیم. این هست که ما باید همیشه این رو در نظر بگیریم، باید رأی مردم باشه، احزاب مختلف در کنار ما باشن، ما بتونیم. چرا میگیم احزاب مختلف؟ یه مسئله قبلا نمی زدن، گفتن یه سر دو تا چشم داره، دو تا سر چهار تا چشم داره. این هم همینطوره، یک حزب یک برنامه داره، دو تا حزب چهار تا برنامه داره. پس اینه که باید همه در کنار هم بتونن یک ایران آبادی رو برای آینده فرزندان ما درست کنن. برای همین حتما ما باید اینو داشته باشیم که یک دیکتاتور دیگه ای نیاد. و این فقط و فقط و فقط با یک روش صورت میگیره، با آگاهی دادن، با اطلاع رسانی، با صحبت کردن، با هر چیزی که در رابطه با بهترین سکولار، بهترین دموکراتیک، بهترین روشی که بتونن کسانی که در ایران هستن راه خودشون رو پیدا کنند و دوباره به راه بیراه کشیده نشن. ممنون از شما، مرسی. سپاس خانم مباشری. واقعا قدرت احزاب رو نباید دست کم گرفت. بودن احزاب توی هر کشوری واقعا با خودش ثبات به همراه میاره، چیزی که خدای خمینی هم فهمید. یعنی همون سال 57 که اومد فهمید که اگر احزاب باشن ممکنه دوباره بر علیهش بخوان کاری بکنن و دوباره زمینش بزنن. و اولین کاری که کرد همین احزاب رو واقعا از هم پاشوند، خیلی از احزاب رو همونجا تعطیل کرد، خیلی از سران احزاب رو دستگیر کرد، زندان کرد، خیلیشون اعدام کرد و یه جورا یه کاری کرد که دیگه هیچ مخالفی توی کشور نمونه. و بودن احزاب واقعا خیلی کمک میکنه تا بتونیم یه کشوری داشته باشیم که فساد توش جایگاهی واقعا نداشته باشه. جناب آقای حمزه‌زاده بفرمایید، خواهش میکنم. بیشتر بشه مجدد خواستم در مورد این بحث آزاد صحبت کنم. سوالی که شما فرمودید در مورد این بود که دیکتاتوری چی است و چجوری به وجود میاد. من میخوام بگم که دیکتاتوری از خودشیفتگی میاد، یعنی کسی که شخصا دیکتاتوره اول از همه باید خودشیفته باشه. بچه هایی که در مورد خودشیفتگی میدونن و اطلاعات دارن میدونن کسی که خودشیفته است اصلا این چیزی به عنوان همدردی با کسی دیگر رو اصلا تو مغزش نیست و وجود نداره و نمیتونه این کارو کنه و فقط خودش رو میبینه. که همونطوری که میدونید به این آرزه نارسیسموس میگن که هر کس بخواد حتما بخواد چیز باشه، دیکتاتور باشه، اول از همه باید خودشیفته باشه. و ما چه کاری میتونیم بکنیم در مقابل این موضوع؟
ببینید مردم میتونن خیلی موثر باشن، چون مردمن که دقیقا این حس رو به اون طرف میدن که شما از آسمون اومدی، شما یه دونه ای و تمام قدرت ها برای شماست، و اون شخص هم به واسطه همین حرف ها خودشیفته میشه و بعد اون دیکتاتور میشه. من میخواستم بگم مردم ما درست خیلی تغییر کردن، خیلی آگاهی بیشتر شده، خیلی سطح آگاهی بیشتر شده، ولی به نظر من 100% نیست، همونطور که ما داریم الان هم میبینیم. اون زمان که خمینی اومد روی کار هیچ کس نپرسید که این آقا از کجا اومده، پیشینه سیاسیش چیه، اصلا کی هست، چقدر سواد داره، چقدر میتونیم قدرت دستش بدیم. فقط اومد و یه حالت سمبولیک همه هم هندونه گذاشتن زیر بغلش و یه خودشیفته و یه دیکتاتور درست کردن. الان هم ما همین موضوع رو داریم کاملا میبینیم، این اتفاقا داره کاملا میفته. و یه موضوع دیگه ای که میخواستم بگم نسبت به حرف خانم واشریفر بود که ایشون دوران پهلوی رو با زمان جمهوری اسلامی کاملا مساوی دونستن یا برابر کردن با هم، و به نظر من این واقعا بی‌انصافیه. درسته پهلوی هم خیلی ایرادا داشته، دیکتاتوری توش بوده، سرکوب توش بوده، همه دارم من قبول دارم، ولی واقعا شما یه دقیقه فکر کنید، واقعا گذاشتن کنار هم جمهوری اسلامی و پهلوی، واقعا اصلا چجوری میتونید اینو قبول بکنید؟ تمام زیرساخته کشور ایران، تمام حق امتیازهایی که خانوم ها الان دارن تو انتخاب، همه از اون زمان مونده، و الان شما خیلی راحت با یه جمله خیلی راحت همه اینا رو روش سرپوش میذارید و میگین که جمهوری اسلامی دیکتاتور بود، پهلوی هم دیکتاتور بود، و هر کسی که نفر سوم باشه ندونه فکر میکنه که اینا مساوی بودن، و من میخوام میگم اصلا اینطوری نیست و اصلا مساوی نبودن، و بهتره که ما یه خورده انصاف داشته باشیم توی این موضوع. ممنونم. ممنونم جناب آقای حمزه‌زاده. آقای ترقیبی عزیز بفرمایید، خواهش میکنم. درود مجدد. بانوم واشریفر گفتن که زمانی که یک حکومت میخواد تشکیل بشه مردم هم تعیین میکنن که به کی رأی بدن به کی رأی ندن. در واقع قبل از این که رأی گیری انجام بشه باید مثل همین منشوری که چند روز اخیر منتشر شده، برای هر حزب همچین منشوری باشه که ببینن این احزاب خواسته هاشون چیه، چه کارهایی میخوان انجام بدن، باید برای مردم مشخص باشه، نه اینکه مثل زمان جمهوری اسلامی طرف میرفت پای صندوق رای میداد، میگفتن از جمهوری اسلامی چیزی میدونی، چیزی خوندی، میگه نه، فقط رای رو میداد. البته در این بین چند نفر مثلا انسانهایی بودن، آدمهایی بودن که توی ایران آگاه بودن در این زمینه و میگفتن رای نمیدیم چون ما نمیدونیم جمهوری اسلامی اصلا چیه، میخواد چه کار بکنه. ولی متاسفانه اکثرا رای دادن، گفتن آره رای به جمهوری اسلامی دادن. حالا جدای از این که تقلب شده بود در انتخابات یا هر چی، ولی واقعا مردم رأی دادن. خمینی هم خواستن، خمینی هم آوردن، قتل عامشون هم کرد، و زمانی هم که خدای اینا خمینی فوت کرد رفتن و میلیونی تشییع جنازه‌اش کردن. بس هم اینه که اول باید چارچوب مشخص باشه برای اینکه رأی گیری انجام میشه، حزب‌ها اون کارهایی که میخوان انجام بدن باید به مردم توضیح بدن، چجور میخوان پیش برن. اینا خیلی مهمه برای یک حکومت یا برای آینده یک کشور. در مورد حرف آقای حسن‌زاده عزیزم اینو بگم، واقعا قابل مقایسه نیست حکومت پادشاهی زمان محمد رضا شاه با خمینی، چون اساسا خمینی برای نابود ایران اومد، چون اساسا میخواست ریشه اینا رو بزنه. ولی پادشاهی محمد رضا شاه واقعا ایران ساز بود، ولی متاسفانه دیکتاتور بود. میگم ساواک رو داشت، مردم قتل عام میکرد. آقای بهروز و وثوقی که هممون نمیشناسیم در یک کلیپ کوتاه توضیح میده، میگه ساواک گفته چرا در فیلم گوزنها بازی کرد. خب بازی کرده، این حق این بازیگره که فیلمی رو بازی کنه، به ساواک چه ربطی داره؟ میگم این دیکتاتوری وجود داشت ولی قابل مقایسه نیست. خمینی در صدد نابودی ایران بود با دیکتاتوریش، ولی رضا شاه ببخشید آقای هم پدرشون هم آقای رضا شاه در صدد ساخت ایران بودن ولی با دیکتاتوری. مثلا رضا خان اومد چه کار کرد؟ رفت ترکیه،
با آتاتورک ملاقات کرد، بعد برگشت همون روش آتاتورک رو میخواست دنبال کنه، یک ملت یک زبان، و نتیجهش هم دیدیم، دیکتاتوری شد و آخرش هم دیکتاتوری اصلا فرو پاشید و دیکتاتوری خمینی بود. میگم قابل مقایسه نیست ولی دوتاشون دیکتاتور. ممنونم. ممنون آقای تعقیبی. آره واقعا میشه گفت که یعنی شما هیچ جای دنیا شاید نتونی یه حکومتی رو پیدا کنی که واقعا 100% همه حقوق مردم رو رعایت بکنه، هیچ مشکلی نباشه، دیکتاتوری نباشه. تو همه جوامع دنیا بالاخره ایراداتی هست، ولی که خب آدم مقایسه میکنه میبینه کی بیشتره کی کمتره، و واقعا میشه گفت که حداقل توی دوران پهلوی با وجود همه ایراداتی که داشت میتونیم بگیم واقعا یه جورایی قابل قبول بود و اتفاقات خیلی مثبتی توی اون دوران حداقل برای ایران افتاد، برای مردم ایران افتاد. ولی که خب بالاخره اون موقع هم ایراداتی داشت، بخاطر همین هم بود که خیلی از مردم اون موقع شروع کردن به اعتراضات و اومدن توی خیابونا و متاسفانه پیرو دنبال روی در واقع کسی شدن که هیچ چیزی از سیاست حالیش نبود و فقط تنها چیزی که بلد بود روزخونی بود، و متاسفانه همون روزخونی خیلی از مردم رو دنبال خودش کشوند. مردم اون موقع ما خب اکثرا هم میدونید مردم اون موقع اکثرا مذهبی بودن و باور داشتن واقعا به آخوندها، و فکر میکنن خیلی هاشون واقعا این باور داشتن و فکر میکردن که میگن فرزند پیغمبره و اصلا خطایی هیچ وقت نمی کنه و هرچی میگه راسته و هیچ وقت تو زندگیش گناهی انجام نمیده. بعدن کم کم بعد از حالا سال 57 هرچی جلوتر رفتیم دیدیم که دیدن که در واقع نه اینجوری هم نیست و یه جورای چهره واقعیشون رو مردم دیدن. جناب آقای ساسان بفرمایید، خواهش میکنم مایکتون باز. آقای ساسان مایکتون بازه، میتونید باز کنید صحبت کنید. متاسفانه مثل که مایکشون باز نمیشه. آقای ساسان من دستتون رو میندازم، اگر خواستین دوباره صحبت کنید میتونید دستتون رو بالا کنید، مایکتون باز شد، یه لحظه دوباره بسته شد. اگر بخواید میتونید بعداً صحبت بکنید. بله خانم مبشری بفرمایید. خب من دیدم این بنده خدا چند دفعه دستشون رو بلند کردن، فکر کنم در منطقه هستن، اینترنتشون ضعیف بود، دستم رو پایین آوردم که بتونم ایشون هم صحبت کنم و در بحث ما حضور داشته باشن. ولیکن صحبت هایی میخواستم پاسخ آقای حمزه زاده رو بدم که آقای تقریبی خیلی کامل توضیح دادن در این مورد. ببینید دقیقا شما راست میگید، واقعا اگر بخوایم از لحاظ حقوق بشری پادشاه ایران رو با خامنه ای و خمینی در نظر بگیریم اصلا قابل مقایسه نیست. اگر رضا شاه پهلوی برای سازش ایران، ساخت و ساز ایران بود، اینها یک، ما نمیگیم عرب ها بدند، نگاه کنید ببینید ما عرب ایران داریم، قوم عربی داریم که در کشورهای عربی زندگی میکنن. اگر حساب کنیم اینا از کشورهای دیگه به قول خودشون دشمنانی هستند که در کشور ما زندگی کردن و کمر به نابودی ایران بستند. این هست که واقعا ما دیدیم، واقعا نمیشه مقایسه کرد، اصلا نمیشه مقایسه کرد. ولی اگر نگاه کنیم بازم اونا دیکتاتور بودن. اگر ایران الان به توسط سپاه و بسیج و نیروی اطلاعات داره شکنجه میکنه، ساواک هم شکنجه میکرد. اگر اینا تیرباران میکنن اعدام میکنن، همون زمان هم اینها اعدام میکردن و تیرباران میکردن. اگر در اون زمان مردم رو زندان میکردن، بازداشت میکردن، الان هم همین هست. حالا الان چندین برابر شده، ولی در اون زمان هم وجود داشته. و اینکه گفتم اینو بهتون بگم، ما اصلا یه واقعیتیه، نمیشه مقایسه کرد، واقعا نمیشه مقایسه کرد. ولی در هر صورت اون هم یه دیکتاتوری بود که به حرف مردمش گوش نمیداد. وقتی از ایران رفت تازه فهمید که چه اشتباهی کرده،
و اومد هم خودش اعلام کرد و همین الان هم داره پسرشون اعلام میکنه که من با کارهای پدرم موافق نبودم و نیستم. و خود شاهنشاه هم اعلام کرد من اگر برگردم حقوق بشر رو در ایران رعایت خواهم کرد. یعنی اون خودش هم میدونست که رعایت نکرده. پس اینو گفتم در جریان باشید، ما بله حرف شما صحیحه ولی در هر صورت هر دو دیکتاتور بودن. مرسی. سپاسگزارم خانم مباشری. جناب آقای ساسان بفرمایید، خواهش میکنم مایک برای شما باز. ظاهرا مشکل اینترنت دارید آقای ساسان که نمیتونید مایکتون رو باز کنید. یک لحظه باز میکنید دوباره بسته میشه. اگر صدای من هست؟ بله بفرمایید. بفرمایید. بله ببخشید، من میخواستم خدمت دوستان رو عرض ادب داشته باشم و اینکه یه چیزی اشاره بکنم حالا تا قبل از اینکه اینترنت ما قطع بشه. اینی که ما وقتی میتونیم از جمهوری صحبت بکنیم که یه پیش زمینه و یه ساختاری از جمهوری توی مملکتمون داشته باشیم. ما طبق تاریخی که تا امروز داشتیم، حالا درسته که جمهوری اسلامی اسم جمهوری رو به خودش یدکی بشه ولی رسماً چیزی به جز یک پادشاهی و یک حکومت نبوده. پس ما پیش زمینه جمهوری توی مملکت خودمون نداریم. پس نمیتونیم الان انتظار داشته باشیم که یک دفعه یک مملکتی با سابقه تقریبا 2500-600 سال پادشاهی رو یک دفعه ببین بکنیمش جمهوری. مگر که یک ساختاری براش بسازیم، یک پیش زمینه از این قضیه داشته باشیم که بتونیم جمهوری رو توی اون مملکت بنا بکنیم. و اینکه به نظر من در حال حاضر فکر میکنم برای گذار از این شرایط فعلی تا فراهم شدن یک مملکت دموکرات با یک سیستم فکری دموکرات بد نیست که دوباره به چیزی که امتحان پس شده مثل دولت پهلوی و همون سبک و سیاق اعتماد داشته باشیم که بتونیم از این وضعیت یه برون رفتی داشته باشیم. وگرنه اگه بخوایم از الان برنامه‌ریزی بکنیم برای اینکه نه ما باید واقعا صاحب جمهوری بشیم، این شکلی نیست. چون جمهوری داشتن خیلی چیزای زیادی لازم داره که انجام بشه، از ساختار اجتماعی و فرهنگی گرفته و اقتصادی و فرهنگ و نگرش مردم بگیری تا همه جای مملکت. ببخشید من زیاد حرف زدم، عذر میخوام. خواهش میکنم آقای ساسان، مرسی از شما. خب این نظر شماست، محترمم هست، ولی ایکن من خودم به شخصه واقعا با این نظر کاملا مخالفم. چون که الان چیزی که ما داریم توی جوامع دنیا داریم میبینیم، جمهوریت واقعا جواب خودش رو پس داده و مردم ایران هم خیلی راحت میتونن با این سیستم کنار بیان. یعنی چیز ناشناخته و خیلی حالا وحشتناکی نیست که حالا مردم ما کاملا باش غریبه باشن. بعدم الان توی عصری که الان داریم زندگی میکنیم، خب عصر ارتباطات اینترنت هست و دیگه مثل 50 سال پیش نیست که مردم واقعا هیچ شناختی از جمهوریت نداشته باشن، هیچ شناختی از سیاست نداشته باشن. الان همه ماها، همه مردم توی ایران یه جورایی میشه گفت یه پا واسه خودشون سیاستمدارن. یعنی هر کسی میتونه بشینه ساعت‌ها در مورد خیلی از مسائل صحبت کنه. نمیگم حالا کامل 100% درست، ولی به اندازه یک شهروند خیلی از ما الان اطلاعات داریم در قبال کشورمون و نمیتونیم بگیم یه جورایی برامون گنگه یا یه جورایی ناآشناییم با این مسئله. و به نظر من میشه، چرا نه، میشه این کار رو انجام داد. سرکار خانم ایزدی بفرمایید، خواهش میکنم، مایک در اختیار شماست. سلام خدمت همگی، منم میخواستم نظر بدم. نظرم این تو تجربه خودمه. من خودم تا چند وقت پیش، چند سال پیش، هیچ اطلاعی نداشتم که ببینم تو ایران ما داره چه اتفاقایی میفته یا چقدر افتادن زندان. فکر میکنم این آگاهی رسانی و این برنامه‌ای که ما داریم الان اینجا اجرا میکنیم خیلی کمک میکنه که مردم آگاه بشن. و حتی اون قشر خاکستری اگه زندگی سختشون اجازه بده که یکم بیان و این ویدیوها رو ببینن یا این میتینگایی که میذاریم رو ببینن، آگاهی بیشتر داشته باشن که ببینن که ما چه حقایی داریم، ما میتونیم، ما به آزاد به دنیا اومدیم،
آزادانه باید زندگی کنیم و نباید این همه فقط یه نفر بخواد تصمیم بگیره، فقط یه نفر تصمیم بگیره و همه نظرات و همه فکرهای اون درست باشه. به نظر من اینی که آگاهی رسانی بشه خیلی خوبه، چون میدونین تو کشور ما جوری هست که مردم یه ذهنیتی از قبل اشتباه تو ذهنشون همینجور جا افتاده و همینجور جلو رفته و با این شبکه‌های رسانه‌ای که تو ایران هست نمیذارن چیز بیشتری به مردم برسه که ببینن آره این حق طبیعی هر انسانه، این اینجا دستاوند کشور حکومت داره اشتباه میکنه، وگرنه هیچ قشر خاکستری تو خونه‌هاش نمیمون، همه با هم میومدن بیرون و برای حقشون میومدن بیرون و حق دادخواهی حقشون رو میکردن. ممنون که به حرفم گوش دادین. مایک رها میکنم. متشکرم خانم ایزدی. جناب آقای ترغیبی بفرمایید، خواهش میکنم. جناب آقای ناصری به موضوع بسیار مهمی اشاره کردن در جواب همکار عزیزمون خاصاً به رسانه. رسانه واقعا کاری کرده که نه تنها جوانان بلکه تینیجرهای امروز ما که از دختر و پسر و چه داخل کشور چه خارج کشور، یعنی این رسانه ها باعث شده به یک جایی رسیدن که بهتر از خیلی از ماهایی که تو این کانون هستیم مفهوم حقوق بشر، مفهوم دموکراسی، سکولاریسم، همه اینا رو به خوبی بلدن. چون اینها از زمانی که به دنیا اومدن تحت تاثیر رسانه قرار گرفتن. و اینکه ما 2500 سال تحت تاثیر پادشاهی بودیم و نمیتونیم گذر کنیم از این پادشاهی به جمهوری برسیم، واقعا این حرف کاملا در تضاد با دنیای رسانه امروز. و به یک نمونه اشاره کنم، من توی بی بی سی چند تا از این نوجوانهای ما رو آورده بودن، داشتن در مورد این انقلاب، در مورد اینا حرف می زدن و در مورد فالوورها حرف می زدن. گفتن مجری بی بی سی گفت که رسانه‌ای مثل بی بی سی 16 میلیون فالوور داره. این جوان ما هم در جواب یه پاسخ بسیار خوبی دادن، گفتن آقای ریوندی هم 18 میلیون فالوور داره. خب اینا بحثم اینه، ما از طریق رسانه به یک آگاهی رسیدیم که دیگه فالوور داشتن و اینکه ما گذشتمون چی بود و اینها دیگه تاثیر نداره. تاثیر دنیای اطلاعات، دسترسی به اطلاعات آزاد، دسترسی به نوع زندگی مردم سایر کشورهاست و بسیاری از مسائل دیگه که ما از رسانه تاثیر میگیریم. و به نظر من خیلی راحت به راحتی بعد از گذر از جمهوری اسلامی در طی چندین سال به یک اقتصاد خوب، به یک مملکت خوب، به یک کشور بسیار قدرتمند از همه لحاظ تبدیل خواهیم شد. فقط و فقط ما باید در این راه بیشتر اطلاع رسانی کنیم، ما باید نقشمون در خانواده، در جامعه بیشتر ایفا کنیم و نظر مخالف رو برای خودمون بشنویم، برای خودمون تحلیل کنیم و بعد جواب بدیم، بعد پاسخ بدیم. نه اینکه بیایم بگم فقط حزب من، این بگه فقط حزب من، مثل همین شعارهایی که میدن هر کی پهلوی و نخال اجنبیه. نه خیر، اجنبی نیست، خیلی اصلا مخالف پادشاهی. آینده بسیار خوبی در انتظاره، با امید اینکه هر چیز زودتر از جمهوری اسلامی بزنیم. سپاسگزارم آقای ترغیبی، به امید اون روز. جناب آقای ساسان بفرمایید، خواهش میکنم، مایک در اختیارش. سلام عرض ادب مجدد. جسارتا یه برداشت اشتباهی از صحبت‌های من نشه این وسط. ببینید، بنده هم موافق این هستم، منم نمیگم که جمهوریت به درد جامعه ما نمیخوره و جامعه ما با جمهوریت مشکل داره. بنده هم میدونم خب اکثریت حالا قشر تحصیل کرده و قشری که دسترسی به رسانه دارن آگاهی کاملا زیادی نسبت به جمهوری و اصول سیاست داره. ما خب
بعد این هم لحاظ کنیم از این 80 میلیون نفری که تو این مملکت ساکن هستن مگه چند درصدشون به حالا این اطلاعات رسانه دسترسی داره، یعنی به رسانه آزاد دسترسی داره. ما توی روستاها توی مناطق بدون تکنولوژی ما با اینا هم برخورد داریم، اینا باید بالاخره یه جوری روشون پرداخت بشه یا نه؟ ما الان یه چیزی میخوایم در حال حاضر که بخوایم از جمهوری اسلامی باش گذار داشته باشیم، حالا برای اینکه در آینده چه اتفاقی بیفته، خب مسلما با آموزش و این چیزا این اتفاقی که شما مد نظرتون هست خواهد افتاد، ولی بحث اینه که ما باید عموم یک جامعه رو در نظر بگیریم، نه تنها فقط قشر تحصیل کرده یا کسایی که به رسانه دسترسی دارن. ببخشید. ممنونم آقای ساسان. چیزی که واقعا الان میشه گفت و اینم باز نظر شخصی من البته، چیزی که الان ما میتونیم ببینیم یه جورایی میشه گفت اکثریت جامعهمون الان به بخش رسانه واقعا دسترسی دارن. حالا این چند ماه اخیر رو نگاه نکنیم که حالا اینترنت واقعا قطع بوده و سخت بوده واقعا دسترسی به رسانه و به اطلاعات، ولی گذشته رو وقتی نگاه میکنیم، یک سال گذشته و قبلترش، خب درسته اینترنت خیلی از روستاها واقعا مشکل اینترنت داشتن، ولی که بخوایم مقایسه کنیم آمار بگیریم درصدش در اون حدی نیست که غالب بشه بر اکثریت جامعه که حالا دسترسی به اینترنت و دنیای آزاد دارن. و به نظر من رسیدیم واقعا به اون نقطه که مشکلی با این زمینه نداریم. حالا بحث رضا شاهی که فرمودید، حالا بحث پهلوی اون دوران گذشته، خب موقعی که رضا شاه اومد و حالا اون اتفاقات اول رقم خورد، واقعا اون موقع ایران یک کشور پادشاهی و یک اصلا یک دیکتاتور نیاز داشت. موقعی که من اینجوری بگم شاید راحت‌تر باشه، دوره‌ای که رضا شاه واقعا اومد کشور واقعا ایرانی وجود نداشت، اصلا هزار تیکه بود، یه ایران هزار تیکه بود با هزار تا تفکرات مختلف، هر کسی یه منطقه رو برای خودش داشت و داشت برای خودش پادشاهی میکرد و اصلا یه چیز واقعا تیکه پاره بود. و اون موقع اگه میگفتیم یک نفر بیاد و یه جمهوری را بندازه، خب 100% جواب نمیگرد و واقعا اون موقع شاید نیاز بود یک نفر بیاد، یک دیکتاتور واقعا اون موقع شاید میشه گفت واقعا تنها کسی که میتونست یک ایران و ایران یک پارچه بسازه یک دیکتاتور بود. رضا شاه اومد این کار رو انجام داد و اصلا حرفی هم توش نیست، واقعا دیکتاتوری بود، دیکتاتوری محض بود تو اون دوره، ولی اون موقع ایران شاید به این نیاز داشت به این مسئله. ولی الان توی این دوره‌ای که الان داریم زندگی میکنیم، اکثر جوانای ما الان تحصیل کردن، شما الان ببینید چند درصد جامعه همون واقعا بی سواده، شاید بگم کمتر از شاید 5% بی سواد باشن. اکثریت جامعه همون حداقل تحصیلات اولیه رو دارن، خیلی ها دانشگاه رفتن، خیلی ها تحصیل کردن، خیلی ها دسترسی به اینترنت و رسانه‌های اجتماعی دارن و یه جورایی میشه گفت آگاه شدن. و به نظر من نباید ترسید از این مسئله که اگر که جمهوری اسلامی بره ما توی چاله دیگه بیفتیم. به نظر من الان میتونیم واقعا به یه جای مثبت برسیم. سپاس از همه دوستان عزیز. اگر که از دوستان در این باره دیگه نظری در رابطه با بحث آزادمون نداره، میتونیم که بحث آزادمون رو ببندیم و ختم جلسه رو اعلام کنیم. خب سایران دوستان دیگه در این باره نظری ندارن. ممنونم از همه دوستان عزیزی که توی بحث آزاد امروزمون شرکت کردن، نظرات خیلی مختلف بود در این زمینه، هر کدوم از دوستان نظرات خودشون رو داشتن و ولی کم خب میشه گفت که واقعا هممون یه جورایی امیدوار هستیم به آینده ایران، آینده نه چندان دور، آینده خیلی نزدیک، شاید تو همین ماهای اخیر اتفاق بیفته. هممون امیدواریم و مطمئنیم که روزی که واقعا منتظرشیم خیلی زود اتفاق بیفته. از همه دوستان عزیز، همکاران گرامی تشکر میکنم، از دوستان عزیزی که در برگزاری این جلسه با ما همکاری داشتن سپاسگزارم، منشی جلسه خانم لیلا ابوطالبی، ضبط صدا و تدوین جناب آقای محمد رسول پورتندرست و ادمینا سرکار خانم پریسا نیکونام نظامی و جناب آقای حسن حمزه‌زاده. من ختم جلسه رو در ساعت 15:45 دقیقه به وقت اروپای مرکزی و در تاریخ 11 مرس 2023